سجاد امسال دیگه محرم باید لباس سفید بپوشیم. این خرافات 1400 ساله رو باید تمامش کنیم. خب فکر می‌کنی مثلا سفید بپوشین چی میشه؟ دیگه این بند بساط محرم باید تمام بشه دیگه، باید جمعش کنیم. یزید 1400 سال پیش 30,000 سرباز داشت، به همه پول داد، یعنی همه رو با پول خرید، منفعتشون با پول بود. نتونستن این پرچم رو پایین بیارن. 72 نفر کاری کردن که 1400 سال این داغ داره هر سال تازه و تازه تر میشه. چی شد که فکر کردیم تو خودتون دیدین که میتونید امام حسین رو یه خط روش بندازید؟ شاید به درد نخوریم ها، ولی جمعیتمون خیلی بیشتره. ما جان نثارای حیدر کراریم، جونمون رگ گردنمون رو واسه امام حسین میدیم، نمیذاریم. یه یا حسین این زیر بنویس و اینو بفرست واسه شیعه امیرالمومنین حیدر کرار که یه مصداق کوچولو باشه واسه کسایی که این صحبت اضافی رو میکنن.